اصلا گلابوف زاده ولایت مختار کوهستان بدخشان که به حبس ابد محکوم شده بود در زندان وفات کرده است. او 35 سال داشت. منابع آگاه به رادیو آزادی گفتند گلابوف شام 9 ایون بر اثر خونریزی معده جان داد. مقامات رسما در این باره صحبت نمی کنند. خبرنگاران رادیو آزادی این موضوع را پیگیری کردند و قبل از برنامه از همکارم خیرامان بقازاده درباره جزئیات حادثه پرسیدم. خبر مرگ اصلان گلابوف را نخست انوره سرکارова روزنامه‌نگاری توجیک مقیم اروپا در فیسبوک نشر کرد. به نوشته او گلابوف گرفتار زخم معده بود و صرف نظر از شکایت زیاد سری وقت یاری طبی دریافت نکرد. یک منبع معتمد در شهر خوروخ هم 10 ایون بر رادیو آزادی گفت اصلان گلابوف بر اثر خونریزی معده وفات کرده است و افزود دوام 2 ماه اخیر احوال او در زندان خیلی بد بود. نزدیکانش به سرریاست اجرای جزای جنایتی رفته خواهش کردند که برای تبابت گلابوف چاره اندیشیده شود، اما مقامات این طلب را نادیده گرفتند. پایان اقتباس. تلاش‌های ما و همکاران دیگر برای گرفتن شرح رسمی از اداره زندان‌ها نتیجه نداد. نمایندگان سرریاست اجرای جزای جنایتی گفتند در این موضوع تلفنی صحبت نمی‌کنند. منابع رادیوی آزادی در شهر خوروغ میگویند روز 10 ایون جسد اصلان گلابوف را برای دفن به نزدیکان میدهند. سوال دیگر از همکارم درباره خودی اصلان گلابوف بود که او کی و با کدام گناه زندانی شده است. اصلان گلابوف سال 2022 با اتهام دست داشتن در حادثه قتل عبدالله نظرف رئیس کمیته دولتی امنیتی ملی در بدخشان در سال 2012 گناهکار دانسته و به حبس ابد محکوم شده است. همراه او غلامعلی ایانبکov پسر طالب ایانبکov و خیری محمد دوست محمدov هم عمرباد زندانی شده بودند، هرچند آنها دست داشتن در قتل عبدالله نظرف را رد کرده بودند. محاکمه آنها پس درهای بسته جریان گرفته است. اصلان گلابوف و 10 نفر از چهره‌های شناخته ولایت مختار کوهستان بدخشان در ماه‌های می ایون سال 2022 و به دنبال اعتراض‌ها در این منطقه بازداشت شده بودند. آن سال در عملیات مقامات نزدیک به 40 ساکن ولایت مختار کوهستان بدخشان کشته شدند. مقامات آنها را عضو گروه جنایتی می‌دانند ولی ساکنان می‌گویند آنها گناه نداشتند. سازمان‌های حامی حقوق و نمایندگان اتحادیه اروپا چند بار طلب کردند که سرکوب اعتراضات در ولایت مختار کوهستان بدخشان و نقض حقوق انسان در این منطقه تحقیق شود، ولی با گذشت 3 سال از اعتراضات در بدخشان این طلب نادیده گرفته شده است. سپاس از همکارم خیرامان بقازاده. تفصیلات بیشتر را شما در سامانه آزادی آرک بخوانید.